نوروز پیروز. بیشتر از 6 هفته بعد از اینکه جعبه گم شده توسط حیوانات مزرعه پیدا شده بود گذشته بود و پری و مادرش گل سنبل رو کاشته بودند. گیاه در مقابل نور خورشید در گلخانه کوچک خونه اونها به خوبی رشد کرده بود و شروع کرده بود به دادن شکوفه‌هایی به رنگ گیلاس. پری اسم اون رو بهاره گذاشته بود که به معنای کسی هست و یا چیزی که در فصل بهار به وجود میاد. گیاهان دیگری هم در اون گلخونه کوچیک وجود داشتن که همشون رو مادر پری کاشته بود. بهاره یه دوست دیگه هم در کنار خودش به نام لاله داره. یک لاله کرم رنگ با خطوط قرمز روی گلهاش. مادر پری پیازهای زیادی از لاله رو در رنگهای مختلف مثل بنفش، نارنجی و صورتی برای کاشتن در باغچه جلویی خونه تهیه کرده بود. ولی این یکی رنگش با بقیه فرق داشت. برای همین اون رو در گلخانه نگهداری می کرد تا به عنوان تزیینات داخلی ازش استفاده بکنه. هر دو گل با همدیگه رشد می کردن و گفتگوهای زیادی در مورد تجربیات گذشته خودشون با همدیگه داشتن. گاهی از اوقات پری به داخل گلخونه می اومد تا با خاک رس بازی کنه. اما پیشی اجازه ورود نداشت. اون یه گربه ناقلا بود و گاهی از اوقات گلدون‌های گل رو اونجا می شکست. اما اون شب یک مهمان ویژه هم وارد اون اتاق شد و گیاهان ما با شخص جدیدی ملاقات کردند. کسی که کاملا متفاوت بود. یک گل بنفش زیبا با خالهای رنگین روش. اون با گلهای فراوان به شکل یک خانواده در گلدانی که در یک ورق صورتی پیچیده شده بود ربانی قرمز به سر داشت. مادر پری وارد گلخانه شد و اون گل رو جلوی بهاره و لاله گذاشت و خیلی زود به بیرون رفت. اون حتی بسته‌بندی اطراف گل رو هم باز نکرد و بعد از قفل کردن در پشت سرش خیلی تند راه رفت و دور شد. مادر پری و دیگران در ماه گذشته مشغول تمیز کردن همه جا بودند تا برای جشن سال نو آماده بشن. فردا آغاز سال جدید هست و اونها برنج و ماهی و سبزیجات رو پختن تا امشب غذای مخصوصی بخورن. سبزی پلو با ماهی. پس از مدتی بهاره به خانواده گل بنفش خوش آمد گفت: اوه، یه گل جدید دیگه. خوش اومدید. من بهاره هستم و اون لاله. پدر خانواده بنفش خسته به نظر می رسید، اما لبخند زد و گفت: سلام، متاسفم که خسته هستم. ما از سفری طولانی به اینجا رسیدیم. اسم من تمسک هست، اما شما میتونید من رو تیمی صدا کنید. لاله غافلگیر شد. اوه، من هرگز یه همچین اسمی رو نشنیدم. از کجا اومدید؟ ما همه از باغ‌های نزدیک به این منطقه هستیم، اما شما آشنا به نظر نمی رسید. تیمی گفت: بله، حق با شماست. من اهل این منطقه نیستم و اهل خارج از کشور هستم. من به عنوان یک نوزاد به اینجا اومدم، اما در بخش شمالی کشور رشد کردم چون که نیاز به هوای گرم و رطوبت زیاد برای رشد دارم. هر دو گل بیشتر علاقه‌مند شدند تا در مورد تیمی بدونند و شروع کردند به پرسیدن سوالات بیشتری از اون. بهاره با تعجب گفت: اوه، چقدر هیجان انگیز. در این باغ هرگز کسی مثل تو رو ندیده بودم. تو به کدوم خانواده تعلق داری؟ تیمی بسیار خسته بود، اما اون هم به دوستان جدیدش علاقه‌مند شده بود، پس میخواست گفتگو رو ادامه بده. من از خانواده ارکیده هستم. من 2 سالمه.
خانواده من بیشتر اهل کشورهای شرق آسیا مثل مالزی و سنگاپور هستند. من از سنگاپور اومدم. به خاطر همین اسم من تمسک هست. این اسم قدیمی سنگاپور به معنی شهر دریایی هست. گل ارکیده نماد این کشور می باشد. همچنین نماد عشق و زیبایی هست. شما میتونید عکس‌های من رو در همه جا پیدا کنید. از طراحی لباس‌ها تا وسایل تزئینی خانه‌ها. ما به خوبی در سطح جهانی شناخته شده هستیم. بزرگترین باغ ارکیده جهان هم در سنگاپور قرار داره. بسیاری از اعضای خانواده من از سرتاسر جهان در اون باغ زندگی می کنند. شماها چطور؟ بهاره که چیزی در مورد سفر طولانیش برای رسیدن به این خونه نمیدونست پاسخ داد: من از یک باغ در شهر دیگری نزدیک به اینجا هستم. من و تمام اعضای خانوادم 1 سال رو در اونجا زندگی کردیم و بزرگ شدیم. این اولین سال هست که من به طور مستقل رشد می کنم و در یک خانه جدید هستم. این خانواده از ایران هستند. اونها دختری به اسم پری دارن و یک گربه به اسم پیشی. من از 6 هفته پیش شروع به رشد کردم و نماد سال نو ایرانی هستم. سپس لاله خودش رو معرفی کرد. من یک لاله هستم. من در اصل از کشورهای آسیای مرکزی اومدم به اینجا، مثل قزاقستان. خانواده من خانواده کمال بزرگ هستند و به باغی در نزدیکی این منطقه وارد شدیم تا تعداد بیشتری از ماها کاشته و تولید بشن. مادر پری عاشق گل لاله است و یک روز به اون باغ اومد و بسیاری از ماها را خرید. البته رنگ من متفاوت بود و من عطر دلپذیری دارم. بنابراین اون من رو برای شرکت در مهمانی فردا همراه با بهاره انتخاب کرده. بعد رو به تیمی کرد و گفت: راستی اونا چطور شماها رو پرورش میدن و شماها رو از اون فاصله دور به اینجا میفرستن؟ تیمی پاسخ داد: ارکیده ها قادر به تولید به 2 روش مختلف هستند. اولی راه جنسی و یا همون کاشتن دانه هست. دومی به شکل غیر جنسی یا انتشار رویشی و یا همون قلمه زدن هست. من از دانه های وارد شده به این کشور ساخته شدم. بهاره اضافه کرد: احتمالاً مامان پری شما رو به عنوان یک گل تزئینی و یا هدیه‌ای برای جشن فردا به اینجا آورده. از اونجا که شما اینجا جدید هستی، اجازه بده من به شما توضیح بدم که در حال حاضر چه اتفاقی قراره بیفته. فردا آغاز نوروز یا سال نو ایرانی و جشن آغاز بهار هست. تقویم ایرانی هر ساله در 21 دسامبر و یا اول فروردین شروع میشه و ایرانیان در سرتاسر جهان آغاز بهار رو جشن میگیرن. این تقویم 12 ماه داره: فروردین، اردیبهشت، خرداد، تیر، مرداد، شهریور، مهر، آبان، آذر، دی، بهمن و اسفند. بهاره ادامه داد: اسفند آخرین ماه زمستون هست و ایرانی ها به تدریج شروع به آماده شدن برای سال جدید می کنند. اولین کار اینه که همه خونه را تمیز می کنند تا از انرژی های بد و منفی سال قبل دور بشن. سپس در آخرین 3 شنبه شب سال اونها جشن 4 شنبه سوری می گیرن. امسال پدر پری اول برخی از شاخه های درختان قدیمی رو که از باغ جمع کرده بود جمع کرد
و یک آتیش کوچولو تهیه کرد. اونها در کنار اون آتیش میرقصند و آواز میخونن و در پایان هم از روی اون میپرن تا تمام خاطرات تلخ و بد سال قبل رو در آتیش بسوزونن. اون همچنین لباسی مثل حاجی فیروز به تن کرده بود که مردی هست که قبل از سال نو موسیقی نوروز رو میخونه. اون یک لباس قرمز میپوشه و پوست خودش رو با مقداری زغال سیاه میکنه. بعد با دایره زنگی در خیابونها میرقصه و آواز میخونه و مردم رو با آهنگهاش خوشحال میکنه. اونها همچنین ماهی و برنج رو در اون شب میخورن که غذایی هست به اسم سبزی پلو با ماهی. ناگهان قفل در باز شد و مادر پری وارد شد. اون نزدیکتر شد و مقداری آب روی تیمی ریخت. سپس اون گل رو به بخش دیگر اتاق برد و در کنار بشقاب سبز قرار داد. سبزه از جوانه گندم تهیه شده بود و در این اتاق متولد شده بود. اون یکی از 7 نماد میز 7 سین هست. روز بعد طلوع خورشید بسیار روشن بود و پرندگان با خوشحالی در حال آواز خوندن بودند. گلها به تدریج از خواب بیدار شدند و چهره خود را به سمت پنجره چرخوندن تا کمی آفتاب بگیرن. بعد از صبحانه مادر پری وارد اتاق شد و گلهای زیبای هیجان زده ما رو برد و اونها رو به اتاق نشیمن تمیز و مرتبی منتقل کرد. البته به جز تیمی. مادر پری اول یک رومیزی بزرگ با طرح بت جقه که ترمه نام داشت رو پهن کرد. بعد یک آینه بزرگ روی میز گذاشت. پدر پری گفت حالا نوبت توست. هر کدوم از ظرف‌ها رو بیار و بگو نماد چه چیزی هستن. پری از بشقاب سیب شروع کرد. سیب به عنوان نماد زیبایی و سلامتی. این یکی سماقه که نماد طلوع خورشید و شروع جدیده. بعدی سرکه است که نماد سن و صبر هست. اما سکه نماد ثروت و رفاه. اینم سمنو. مامان این پودینگ شیرین رو پخته و از جوانه گندم تهیه کرده که نماد باروری و شیرینی هست. این یکی سیره که نماد سلامتیه. این یکی سبزه یعنی تولد دوباره و رشد. بعد به سمت دیگه اتاق رفت و بهاره رو برداشت و گفت سنبل، اینم سنبل ماست که ما اون رو به عنوان گل بهار و تولد دوباره طبیعت استفاده می‌کنیم. مادر پری گلدون رو گرفت و در سمت چپ آینه گذاشت. سپس لاله رو در طرف دیگه قرار داد. اون همچنین تخم مرغ‌هایی که پری صبح نقاشی کرده بود رو جلوی بهاره گذاشت. بعد مادرش از همه خواست که آماده بشن و لباسهای جدیدشون رو بپوشن. بهاره و لاله انقدر خوشحال و هیجان زده بودن که توی پوست خودشون نمی گنجیدن. در کمتر از 30 دقیقه دیگه شروع بهار جشن گرفته می شد. لاله به بهاره گفت پس هر سال تو رشد میکنی و شکوفا میشی تا به مردم یادآوری کنی که طبیعت داره بیدار میشه و بهار میاد؟ وای، تو چه نماد خاص و ویژه‌ای در جشن سال نو ایرانی هستی. بهاره لبخند زد و گفت این بهترین کاری هست که میتونم انجام بدم. اما من نمیتونم تیمی رو ببینم. دوست داشتم اون هم اینجا بود تا از این جشن لذت میبرد.
به زودی اعضای خانواده در کنار میز جمع شدن و قبلش مادر پری به گلخونه رفت و با تیمی به سمت پدر پری برگشت و به اون گفت این هم هدیه سال نو شما. پدر پری که خیلی هیجان زده بود گفت باورم نمیشه، این یه گل ارکیده است. اون خیلی منحصر به فرد و دوست داشتنیه. از کجا گرفتیش؟ مادر پری گفت من میدونستم که پدر بزرگت ارکیده های ایرانی در باغ خودش داشته و عکس های دوران کودکی تو رو با اون گلها قبلا دیده بودم. بنابراین امسال تصمیم گرفتم تا این هدیه را به تو بدم تا خاطرات دوران کودکی از سرزمین مادری رو با خودت به عنوان یک مهاجر همراه داشته باشی. سپس تمام اعضای خانواده در کنار میز نشسته و شروع به تماشای تلویزیون کردن. مجری تلویزیون شمارش معکوس رو شروع کرده بود. 3، 2، 1. هر روزتان نوروز، نوروزتان پیروز، سال نو مبارک. و بعد آوای ایرانی نوروز رو نواختن. اتاق پر از شادی و شور بود و اونها سال نو رو به همدیگه تبریک میگفتن. سپس پدر پری هدیه سال نو رو که یک دفترچه کوچیک بود بهش داد و گفت سال نوت مبارک شاهزاده خانم کوچولوی من. این یک حساب پسندازه که مال توه و من به عنوان عیدی بهت میدم. مادر پری هم اون رو بوسید و بهش هدیهش رو که یک تلسکوپ کوچیک بود داد. بعد از خوردن شیرینی خونگی ایرانی همه آماده شدن و خونه را ترک کردن تا به خونه پدر بزرگ و مادر بزرگ پری برن و جشن بهار رو اونجا همگی با هم بگیرن. تیمی هم خوشحال بود و از جشن لذت برده بود، اما رو به گلها کرد و پرسید وای، یعنی الان بهار سر رسید؟ یعنی ما الان تو بهاریم؟ راستی این میز چیه؟ لاله و بهاره همزمان پاسخ دادن خیلی خوب، پس بذار برای تو نوروز رو معرفی کنیم. و بعد همه با هم خندیدن. پایان این قصه.